سلام رفقا، خوش اومدید به کانال یوتیوب پانیک سامیا. اگه موافقید خیلی سریع بریم سراغ داستان امشب. سلام، سامان هستم از کوهدشت لرستان. داستانی که میخوام بگم مربوط میشه به یکی از دوستان به اسم احمد. احمد به خاطر ازدواج زود هنگامش مجبور بود شب و روز کار کنه. شغلش مسافرکشی بود. هر شبم تا 3 شب بنده خدا کار میکرد. خب از اینجا به بعد و از زبون خود احمد میگم تا بهتر بتونید داستان رو درک کنید. یه شب مثل همه شبها بعد شام زدم بیرون به هوای کار، اما هرچی میچرخیدم مسافری نبود. یهو که به خودم اومدم دیدم از بیرون شهر سر در آوردم که یه روستا اونجاست به اسم آب باریکه. چشمم خورد به یه زن چادری که بهش میخورد مسن باشه. رفتم نزدیک، صورتشو با چادر پوشونده بود کاملا. سوارش کردم. پیرزن به هم گفت منو ببر بهش زهرا مادر. راه افتادم. تو راه اصلا به عجیب بودن کارای زن دقت نکردم. آخه اصلا به صندلی عقب نگاه نکردم که بخوام دقت کنم. به قبرستون رسیدیم. زن پیاده شد و گفت 3 ساعت دیگه میشه بیای همینجا دنبالم. آخه اون موقع شب ماشین دیگه پیدا نمیشه. از طرفی دلم براش سوخت، از طرفی هم پول خوبی به هم داده بود. گفتم باشه مادر جان. پیرزن پیاده شد. وقتی رفت داخل قبرستون اولش خیلی ترسیدم که یه پیرزن این موقع شب تو قبرستون چی میخواد. بعدش با خودم گفتم شاید بنده خدا تازه کسی رو از دست داده و اومده سر قبرش. راه افتادم رفتم. چند ساعتی کار کردم. ساعت 12 شب یهو زن یادم افتاد. از یه طرف میترسیدم، از طرفی هم چون پول خوبی بهم داده بود خودم رو گول زدم که یه زن مثلا میخواد چی کار کنه، اونم یه پیرزن چروکیده. خلاصه که رفتم دنبالش. چند دقیقه‌ای منتظر موندم که اومد و نشست تو ماشین. به هم گفت نه قربونت برم گردون همون جایی که سوارم کردی. بردمش همون جایی که اول سوارش کردم. وقتی خواست پیاده بشه گفت میتونی هر شب بیای دنبالم همین موقع همینجا، منو ببری تا قبرستون دوباره برم گردونی. پول خوبی بهت میدم. راستش آدم کم جرأتی بودم و میترسیدم، اما از اونجایی که پول خوبی بهم میداد، از طرفی هم خانواده زنم پا گذاشته بودم بیخ گلوم و خیلی تحت فشار بودم، بدجوری به پول نیاز داشتم. به خاطر همینم قبول کردم. وقتی پیرزن پیاده شد که بره دیدم چادرش به شدت خاکیه. با خودم گفتم الکی داری یه پیرزن رو برا خودت ترسناک میکنی، حتما بنده خدا عزاداری میکرده. خلاصه سرتون رو درد نیارم. رفتم خونه تا صبح به اون پیرزن عجیب و رفتارای عجیبترش فکر میکردم. وقتی که داستان رو برای همسرم تعریف کردم خیلی ترسید بنده خدا. به هم گفت احمد ولش کن، نرو دنبالش. اون پیرزن اون موقع شب بی دلیل نیستش که میره قبرستون، وگرنه روز میرفت. شاید دیوونه میوونه ای چیزی باشه، یه موقع بلایی سرت خدای نکرده بیاره. اول به حرف زنم گوش کردم و کاملا پشیمون شدم، اما بسوز پدر بیپولی انقدر مغزم و قلقلک داد که خودم رو قانع کردم که چیزی نمیشه و شب رفتم دنبالش. دوباره بردمش قبرستون و دوباره بعد از 3 ساعت برش گردوندم. این ماجرا تا 5 روز ادامه داشت. کم کم داشت از من خوشش میومد. هر شبم 200,000 تومان به هم میداد که تو اون زمان پول 10 شب کار کردن من. منم خیلی راضی بودم و آروم آروم ترسم ریخت. یه شب بهش گفتم چرا هر شب میری قبرستون مادر جان؟ به هم گفت دخترم تاجه مرده ننه، تا 40مش باید هر شب برم قبرستون مادر جان. با این حرفش کاملا قانع شدم. شب 6م بود. رفتم دنبالش، دوباره بردمش قبرستون. پیاده شد و رفت داخل قبرستون. بهش زهرا شهر ما همش درخته و دیگه جایی نمونده برای قبر کندن و کسایی که اینجا زندگی میکنن و الان دارن داستان رو میشنون خوب میدونن چی میگم. به همین دلیل یه قطعه جدید پشت همون درست کردن که اونجا درخت نداره. این شهرداری هم خدا خیرش نده لامصب یه دونه لامپ هم نذاشته داخلش. خود من حتی اگه 10 میلیونم بدن جرئت نمی کنم شب برم داخلش، ولی اون شب نمیدونم چطور شد
جرأتشو پیدا کردم و گفتم به بهونه فاتحه میرم داخل و از تعاطوع داستان سر در میارم که راست میگه یا دروغ. یکی هم نبود بگه آخه به تو چه مرد مومن، تو که داری پولتو میگیری. مثل یه گوسفند سرم انداختم پایین و رفتم داخل دنبالش. داخل قطعه جدید نبود. برگشتم سمت قطعه قدیم و یه فاتحه سر خاک پدر بزرگ و خالم خوندم. دوباره رفتم سمت قطعه جدید. چراغ گوشی ساده‌ام رو روشن کرده بودم، هرچند نور چندانی نداشت، اما به لطف نور ماه تو آسمون میشد یه چیزایی دید. خدا شاهده صدای قلبم رو از ترس میشنیدم، اما به خیال این که تنها نیستم و اون پیرزنم اینجاست خودم رو دلداری میدادم. صدای تکون خوردن درختا و خشخش برگا فضا رو ترسناکتر کرده بود. داشتم از بغل سردخونه رد می شدم که یه دفعه گربه سیاه از داخل شیشه سردخونه پرید جلوم و فرار کرد. نزدیک بود همون لحظه ایسته قلبی کنم. گفتم ای تو گور پدر سیاه سوختت. بدنم بی‌حس شده بود. کسایی که تو شرایط ترس شدید قرار گرفتن بهتر میدونن چی میگم. یه کوچه خیلی خیلی باریک بین قطعه جدید و قدیم بود که اونا رو به هم وصل میکرد. از داخل کوچه وارد قطعه جدید شدم. کلاً 200-300 تا قبر بیشتر نداره. خودم رو پشت یه آرامگاه قائم کردم. با صحنه ای روبرو شدم که ای کاش میمردم و اون صحنه رو نمیدیدم. پیرزن داشت انگار دنبال یه چیزی میگشت. یهو رفت نشست روی یه قبری که تازه مردش دفن شده بود و سنگ قبری نداشت. یهو دستاش مثل چنگال دراز شد و با دستاش شروع کرد تند تند خاک قبر رو کندن. 3 دقیقه طول نکشید که جنازه رو آورد بیرون. کفنش رو پاره کرد. من که این صحنه ها رو میدیدم خشکم زده بود. با جنازه مثل عروسک بازی میکرد. جنازه رو روی دستاش گرفته بود، زبونش رو دور گردنش میچرخوند. یهو دهنش گشاد شد، قیافش عوض شد. چادرش هنوز روی سرش بود، اما قیافش واقعا خیلی ترسناک شده بود. با خودم گفتم یا خدا، من یه هفته داشتم کیو میبردم این بر اون بر. تو دلم گفتم خدایا کمکم کن امشب فقط نمیرم و بتونم دوباره همسرم رو ببینم. شروع کرد به خوردن جنازه. گردنش رو گاز گرفت و زخمی کرد و خونش رو میمکید. وقتی که کاملا سیر شد جنازه رو انداخت دوباره تنگ قبرش. سنگایی که به عنوان الهه میذارن روی مرده رو انداخت روش و خاکش رو ریخت دوباره روش. آروم برگشتم سمت کوچه باریکه. بعد با تمام سرعت فرار کردم، طوری که چند بار خوردم زمین، پام در رفت، گوشیم رو هم گم کردم. خودمو هر جور که بود رسوندم به ماشین. سوار شدم. خدا نصیب دشمن آدم نکنه. از ترس نمیتونستم کلید رو جا بزنم و سویچو بچرخونم، به قدری که دستام میلرزید. یه دفعه دیدم در ماشین باز شد و اون پیرزن که دهنش هنوز خونی بود و قیافش هنوز وحشتناک نشست تو ماشین. تازه الان میفهمیدم چرا شب اول چادرش خاکی بود، اما چه فایده که دیر فهمیدم. به هم گفت آدمی زاد، فضولی کار دست آدم میده، راه بیافت. راه افتادم. از ترس داشتم گریه بی صدا می کردم و یه سوره فقط حفظ بودم، اونم آیت الکرسی بود که داشتم می خوندم، اما اون فقط با طرز ملیحی لبخند می زد. پیرزن گفت برای اینکه چند شب در خدمتم بودی نمی کشمت، اما اگر پیش کسی تعریف کنی که چی دیدی بلایی به سرت میارم که مرگ آرزوت بشه. به هر سختی که بود رسوندمش. پیاده شد و رفت. دیگه هم ندیدمش و دیگه اون طرفی هم نرفتم. حتی تا چند وقت از ترس شبا کار نمی کردم. از این جریان به هیچ کسی هیچی نگفتم، حتی به خانوادم. الان که چند سال گذشته زندگیم خیلی خوب شده.
و خودم فکر میکنم به خاطر اون بوده. ولی من هنوز به این فکر میکنم اون موجود چی بود؟ چرا گوشت جنازه میخورد؟ آخه مگه جن گوشت انسان میخوره؟ دوستان، خدا شاهده یک کلمه از این داستان دروغ نیست. حتی کم گفتم اما چیزی بهش اضافه نکردم. خب رفقا، داستان امشب هم تموم شد. فکر کنم قدیمی ها برای همین میگفتن شبا قبرستون جای آدمی زاد نیست. اگر از داستان امشب خوشتون اومد با لایک کردنتون به بیشتر دیده شدنش کمک کنید و اگر از من هم خوشتون اومد با سابسکرایب کردنتون